از دیگران ماهی نخواه. سعی کن خودت ماهیگیری رو یاد بگیری. این جمله رو قدیما یکی از معلمای مدرسه بهمون میگفت. چرا اینو گفتم؟ چون یه سری بچه‌ها تو کامنت ها بهم گفتن که به جای این همه ویدیو چرا چند مدل لپتاپ رو معرفی نمی‌کنی؟ راستش برای منم خیلی راحته که 4 تا مدل رو معرفی کنم و بگم اینا برای فلان کارا خیلی خوبن. البته این کارو در آینده حتما میکنم، ولی میخواستم یه چیز مهم ازت بپرسم. دقت کن. تو چطور به من یا هر کسی دیگه ای اطمینان میکنی که این لپتاپایی رو که میگیم خوبه؟ اصلا چرا باید به دیگران نیازی داشته باشی؟ تازه اگه کسی هم بهت پیشنهادی بده، چطور میتونی خودت مقایسه کنی و ببینی درسته یا نه؟ به جز این، هر روز دستگاه جدید میان تو بازار و اطلاعاتی که توی ویدیو میذاریم سریع قدیمی میشه. تو این ویدیو فرض رو بر این میذاریم که هیچی بلد نیستیم و میخوایم یه لپتاپ بخریم. حالا از کجا شروع کنیم؟ اول از اینجا شروع کن که دکمه سابسکرایب رو این پایین بزن. بعدش هم ویدیو رو تا آخر ببین. مرسی. حالا بدو بریم. آریو هستم از کانال ویزدم. قرار شد فرض کنیم که هیچی بلد نیستیم. الان پول دستمه، میخوام برم لپتاپ بخرم. از کجا باید شروع کنم؟ قرارم این باشه که خودت این کارو انجام بدی. یه خرید عالی و حرفه‌ای. فقط هر چی رو که اینجا میگم مو به مو دقیق انجام بده. تاکید میکنم مو به مو. چرا؟ چون اینا مثل پازل میمونه و تو هر کدوم انجام ندی پازلت ناقص میشه. تو که نمیخوای چیز بد بخری. اولین کار اینه که باید بدونی توی لپتاپ چیا داره. 5 تا ویدیو قبلا ساختم که درباره قطعات لپتاپه. هر کدوم حدود 5 دقیقه است. تو اولین قدم اونا رو ببین تا یکم دستت بیاد که اصلا ماجرا چیه. بعد از این 2 تا راه داری که خودت تصمیم بگیری چی بخری. اول اینکه فرض میکنی پولت محدوده. یه مقدار پول داری و میخوای با همین بهترین و بصرفه‌ترین خرید رو بکنی. حالا ویدیوهای راهنمای خرید لپتاپ از سایت‌های 1 و 2 رو ببین. اونجا کامل گفتم که مقدار پولتو وارد میکنی، بعدش یه تعداد لپتاپ میاد بالا. از تو اونا مثل همون ویدیو راحت میتونی مقایسه کنی که کدوم از همه بهتره. حالا یا میتونی آنلاین از سایت سفارش بدی یا تو بازار بگردی و مدل خاص خودتو پیدا کنی و بخری. دیگه هیچ راه دیگه‌ای وجود نداره. خود بیل گیتس هم بیاد باید همین کارو بکنه. شک نکن. دوم اینکه لپتاپ رو برای کار خاصی میخوای و پولش برات زیاد مهم نیست. حالا با توجه به اینکه قبلا اون 5 تا ویدیو منو دیدی و شناختی که از قطعات داری، بازم راحت میتونی لپتاپ خودتو پیدا کنی. چطوری؟ فرض میگیریم تو لپتاپ برای عکاسی میخوای. ویدیو راهنمای خرید لپتاپ برای عکاسی رو این بالا برات میذارم. بعدم ببین، اونجا یه سری مشخصات بهت میده. اون مشخصات رو مینویسی و باز میری سر وقت همون سایت‌ها. اونجا یه جاهایی داره مخصوص انتخاب قطعات. مشخصاتی رو که میخوای وارد میکنی. یه سری لپتاپ با مشخصاتی که تو میخوای برات باز میشه. حالا کدوم بهتره؟ چون تو ویدیوهای قطعات لپتاپ رو دیدی، حالا راحت مثل ویدیو راهنمای خرید لپتاپ از سایت‌های 1 و 2 میتونی اونا رو با هم مقایسه کنی و اونی که برای تو از همه بهتره رو انتخاب کنی. خسته نباشی. به همین راحتی، به همین خوشمزگی. اگه برای هر کار دیگه‌ای هم لپتاپ بخوای فرقی نمیکنه. مثلا برای برنامه نویسی ویدیو لپتاپ برای برنامه نویسی رو ببین، مشخصات اونو بنویس و برو دنبالش. حالا فرض میکنیم تو یه آشنایی داری که خیلی هم آدم واردیه، با خودت میبری بازار. فرض کن دوستت یا مغازه‌دار بهت یه لپتاپی پیشنهاد میده. چون تو قطعات رو میشناسی و مشخصات لپتاپی رو که میخوای از قبل نوشتی، میتونی با این لپتاپ پیشنهادی مقایسه کنی. اگه خوب بود که عالی، زدی به هدف. ولی اگه موردی به ذهنت رسید که میبینی مشکل داره، حتما ازش بپرس. شاید اون آشنات یادش نبوده یا اون لحظه ندیده، یا شاید اصلا حق با اون باشه و برای توضیح بیشتری میده و قانعت میکنه. در هر صورت آخرش تو بردی. یه چیز دیگر هم بدون، خود بچهای حرفه‌ای با وجود اینکه خیلی از قطعات رو میشناسن و دقیقاً میدونن چی بخرن، بازم مثل همین روشایی که گفتم خرید میکنن. یعنی فقط چون فلانی گفته این خوبه خرید نمیکنن. تازه از چند ماه قبل تو اینترنت حسابی تحقیق میکنن که جدید چه دستگاهی تو بازار اومده، یا مثلا جدیدن چه قطعه‌ای رو لپتاپ‌ها هست. غیر از اینا تو میتونی از زیر سایت‌های خریدم بخونی که این دستگاه چطوره، چون بچه‌هایی که اونو خریدن زیرش نظر دادن. من خودم هم قبل از خرید نظر بچه‌ها رو تو تمام سایت‌ها میخونم. نکته مهم دیگه اینه که فقط ویدیوهای منو نگاه نکن.
کلی بچه ها هستن که مثل من تو یوتیوب ویدیو میذارن. تقریبا همشون یه سری نکات کلیدی رو میگن که خیلی بهت کمک میکنه. اونا رو هم ببین. اینجوری با توپ پر و با اعتماد به نفس کامل میری خرید. شاید الان با خودت بگی بابا کی حوصله این کارا رو داره. یادت باشه که هر روز نمیتونی لپتاپ بخری و وقتی خریدی دیگه تمومه. از اون به بعد فقط دیگه میتونی هرس بخوری. یه دلیل دیگه ای که من مدل‌های لپتاپ رو نمیگم اینه که از یه مدل ممکنه چند تا وجود داشته باشه. مثلا یه حرف یا عدد آخرشون با هم فرق میکنه. از همه نظر دوتا شبیه همن و تو فکر میکنی دقیقاً این همونه. گاهی حتی قیمتشون هم با هم فرق نداره. یا اگه فرق هم میکنه شاید به این فکر کنی که فروشنده گرون فروشه. دقیقاً مشکل از همینجا شروع میشه که ممکنه مدلی رو که من یا دوستای دیگه میگن همونی نباشه که تو پیدا میکنی. حتی تو ویدیو راهنمای خرید لپتاپ از سایت‌های دو مدل ایسوس رو با هم مقایسه کردم که فقط یه کوچولو با هم فرق داشتن. این یکی از بهترین مثالایی بود که میشد زد. یادت میاد کدومو میگم؟ واسه همینه که من اینقدر رو مشخصات تاکید میکنم تو خرید دیگه اشتباه نکنی. برای خرید موبایل یا چیزای دیگه هم دقیقاً میتونی مشابه همین کارا رو انجام بدی. اونا هم زیاد با این فرقی نداره. حالا برای تمرین این روشایی که بالا گفتم رو امتحان کن. ببین خودت تنهایی میتونی از یه سایت برای مثال یه لپتاپ برای ادیت فیلم پیدا کنی. برای مدلشو تو کامنت ها حتما بنویس. برو ببینم چی کار میکنی.